سلام، صبحتون بخیر. حالتون چطوره؟ به یه ولوگ دیگه با من خوش اومدین. الان ساعت 6:30 و من حدود یه ربع 10 دقیقه پیش پا شدم. خیلی گفتم یه ذره مغزم لوت شه بعد بیام بهتون سلام بدم. امروز قراره بهتون روتین صبحگاهیمو نشون بدم و اینکه قراره بریم بیرون باشیم و عذرخواهی میکنم به خاطر قیافم، همین الان از خواب پا شدم و خب انتظار داشتن آرایش داشته باشم. نه، اگه تازه اومدین تو کانالم یادت نره که همین الان کانالمو سابسکرایب کنین، زنگوله کنارشم بزنین، هر وقت ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشین، ویدیو لایک کنین، کامنت نظرتون تو کامنت ها بهم بگین و بریم سراغ ویدیو. پیو بچه، میدونم شاید براتون سوال پیش اومده باشه که چرا من رو زمین میخوابم، نمیتونم رو تخت بخوابم. آقا نمیتونم، یعنی انواع اقسام دوشکا رو من امتحان کردم، بعد 2-3 روز کمر درد وحشتناک میگیرم، یعنی اصلا نمیتونم از جام پاشم. در نتیجه رو زمین میخوابم، زمین برای من بهترین جاه. یعنی اگه یه زمانی یه دوشک اختراع بشه که بتونم روش بخوابم و کمر درد نگیرم، با کمال میل میرم رو تخت، ولی در حال حاضر فقط زمینه. یعنی هر گونه کمر دردی بگیرم زمین خوبش میکنه، واسه همین رو زمین میخوابم. و الان صبح اولین کاری که میکنم بعد بیدار شدن میرم یه دوش آب سرد میگیرم. نه سرد، که سرد نه، ولرم رو به سرد، چون خیلی سرحال میکنه. ولی قرار نیست موامو بشورم، موامو دیروز شستم و الان تمیز اوکیه، فقط بدنم رو یه دوش میگیرم و اینکه آره برم دوش بگیرم برمیگردم. 11 minutes later. من کاملا رفرش برگشتم، مامم از بالا بستم فعلا و الان وقت کرم مرتوب کننده است. کرم بزنم. وای، در اتاقم نبستم، صدام الان میره تو اتاق شیما، اذیت میشه. بیکر ندار بذار صبح زود باشم. والا خب بچه، الان یه حدود 1 ماه و نیم اینای میشه که من یه کار جدیدی به روتین صبحم اضافه کردم و اونم چیزی نیست جز مدیتیشن. میدونین از یه جای به بعد با خودم گفتم شاید فهم مدیتیشنه که میتونه انرژی ما مثبت کنه، باعث بشه صبح با مثلا انرژی مثبت روزمو شروع کنم و اینا. واسه همین تصمیم گرفتم که روزی صبح و روزی 5 دقیقه بیدار که میشم مدیتیشن انجام بدم و دقیقا میدونی از همون 2-3 روز اول آدم نتیجهش رو میبینه، حس میفهمه که روحش، روحیاتش خیلی بهتر شده و اینا. واسه همین دیگه چسبیدم بهش. البته یه چند روزی تنبلی کردم ولی خب چسبیدم بهش و انجام میدم. یه 5 دقیقه شبا و 5 دقیقه صبح انجام میدم و بهتون پیشنهادش میدم، خیلی خوبه. حتما 5 دقیقه چیزی نیستش واقعا، تو یوتیوب سرچ کنید مثلا مدیتیشن 5 دقیقه، خیلی ویدئوهای زیادی میاد. واسه همین حتما انجامش بدین. و الان من وقت مدیتیشن همه، 5 دقیقه مدیتیشن انجام میدم و بعدش میرم صبحانه میخورم. Five minutes later. الان وقت صبحانه است. خان همه دوری خیلی از پایین نیست. ابی یخت بابا شما خوابیده و واسه همین نمیتونم خیلی بلند صحبت کنم. ساعت هم نمیدونم چنده. صبحانه بهترین وعده روز صبحانه است. نه شام و نهار واقعا اصلا برام مهم نیست، فقط میخورم که زنده بمونم، ولی صبحانه. آه، من یه عادت خیلی خوبی که دارم، نمیدونم حالا نعمته یا خودم، ولی فکر میکنم خودم به دستش، مثلا عینکم دارم چون نور میزنه، مثلا نمیبینی.
بگم خودم به دستش. آره خودم به دستش آوردم، چون قبلا من اینجوری نبودم. همه انسان ها ذاتن عاشق خوابیدنن، ولی من سعی کردم عادت رو تو خودم به وجود بیارم که صبح زود پاشم، از روزم بیشتر استفاده کنم. یعنی واسه همینه که شبا وقتی میخوابم کلن بعد 5 ساعت بیدارم، یعنی 5 ساعت، 4.5 ساعت، 5 ساعت، 4-5 ساعت هم خیلی کمه ها، نمیگم یعنی خیلی چیز خوبیه، ولی 4-5 ساعت، 4.5 ساعت خوابیدن در طول شب خیلی ساعت کمیه. یعنی باید 6 ساعت تا 7 ساعت خوابید، ولی من دیگه نمیدونم، دیگه بدنم عادت کرده، ساعت بدنم اینجوریه. بعد 5 ساعت چشم خود به خود باز میشه. یعنی امروز صبحم که از داشتم ویدیو میگرفتم زودتر از آلارم بیدار شدم. آلارم گذاشته بودم 6:45، ولی خودم 6:25 اینا بیدار شدم. یعنی حالا مثلا بخوام برم سر کار، یعنی فرق نمیکنه که برم سر کار یا مثلا تو روز موقعی باشه که خونم، روزی باشه که خونم، همون 6:30 پا میشم. قبلا که میخواستم برم سر کار ساعت 7:00 پا میشدم، ولی الان این دوش صبحگاهی و مدیتیشن رو که اضافه کردم ساعت 6:30 پا میشم، قشنگ با خیلی راحت دوش میگیرم، مدیتیشن میکنم، با خیلی راحت صبحانه‌مو میخورم، بدو بدو نمیکنم، قشنگ ریلکس آروم. من نمیگم همیشه من ساعت 6:30 پا میشم، نه اصلا اینجوری نیست. بعضی وقتا مثلا 8 پا میشم، بعضی وقتا، بعضی روزا آخر هفته ها واقعا دارم میخواد خب بیشتر بخوابم، 9:30 10 پا میشم. خیلی کم پیش میاد 10 بخوام پاشم، ولی دیگه تا 9:30 اینا بیدار میشم دیگه. یعنی دست خودم هم نباشه 8، من اصولا 8 دیگه بیدارم. شبا من حدود ساعت 1:30-2 میخوابم، بعد 6:30 ناپا میشم. آره ولی خب زودتر بخوابین اگه میتونین، خیلی زودتر بخوابین. همینجور که من موهامو نشستم، موهام وز به موهای فر اینجوریه، وز وزیه، نشستمش، میگم چون دیروز شسته بودم، ولی بخاطر که مرتب بشه فهمیدم آب میزنم و یه ذره ژل میزنم که فرش برگرده سر جاش. و امروز قراره چه کار کنیم؟ شیما خانم کارت بانکیشو گم کرده و به خاطر اینکه بتونه کارت بانکی بگیره باید آیدی کارت داشته باشه، و آیدی کارتش هم وقتی که ویزا تمدید میشه بعد میری میدی اداره مهاجرت میگیری. ولی نمیدونم شیما چیشو رفت اداره مهاجرت، بعد بهش گفتن بعد بری چند وقت دیگه بیای، بعد کارتش اومده ولی نمیره نرفته بگیره. و خب امروز ما باید من هر دفعه که خواستم ولاک بگیرم شما رو کشوندم با خودم اداره مهاجرت. امروز بعد بریم اداره مهاجرت، شیما کارتش رو بگیره، از اون بعد بریم بانک کنارش کارت بانکی بگیره دوباره، و میریم غذا میخوریم، امیدوارم وقت بشه. بعد برم باشگاه، چون امروز روز بالا تن است و میدونین که من عاشق روز بالا تنم، و هر جور شده خودم باید به باشگاه برسونم، چون عصر با دوستمون قرار داریم، واسه همین نمیدونم میشه یا نه، ولی هر جور شده باید خودم به باشگاه برسونم. و اینکه یه اتفاقی هم که امروز میخواد بیفته اینه که اونایی که اینستاگرام منو فالو دارن میدونن که من چراغ اتاقم خراب شده. یعنی فکر میکنم حدود 2 ماه شد و اومدم خودم چراغ رو عوض کنم. بعد اگه این لامپ های این چراغای حبابی نیست که خودمون تو ایران داریم راحت میتونیم بچرخونیم، من رو حساب که اون شکلیه اومدم رفتم رو صندلی، اومدم چراغ رو باز کردم، یه چراغ گرد گنده ایه، حالت مثل مهتابیه گرده، من اینجور چرخوندم بازش کردم، در اومد دیدم اصلا یه فاز دیگه، یعنی اصلا نمیشه، باید کلن عوضش کرد، یعنی از سیم کشی باید عوضش کرد. بعد اومدم درش بیارم یه دفعه از تو سقف، وای خدا، یعنی اصلا باید ببینم اون قسمت و اتاقم چه شکلیه، یه دفعه از تو سقف اومد پایین، این یه ذره کاغذ دیواری سقفم پاره شده. بعد دیگه هر کاری کردم نرفت تو، الان زیرش میز گذاشتم، صندلی گذاشتم، کارتون و اینا گذاشتم، فقط وایس سر جاش نیفته. و بالاخره تونستیم وقت کردیم، دیروز به صابخونه گفتیم که چراغ اینجوری شده و
الان امروز میاد درستش کنه، امروز نمیاد درستش کنه چون وقت ندارم، فقط میاد ردش میکنم تو سقف که ما دیگه اون میز و صندلی از زیرش برداریم و فردا میان چراغ رو عوض میکنن. و آره بالاخره من میتونم تو اتاقم نور داشته باشم. تا الان داشتم با رینگ لایت زندگی، یعنی یه ماه و نیم دو ماه دارم با رینگ لایت زندگی میکنم. و من صبحانم رو خوردم و بسیار لذت بردم. خب من اصولا صبح چه کار میکنم؟ یه دسته به سر روی خونه میکشم، ظرف و اینا رو میشورم. البته ظرف ها دیشب شستم، این ظرف های صبحانه رو الان باید بشورم و اتاق هم مرتب کنم چون میخوان ساعت ده بیان. اما اتاق هم مرتبه ولی یه خرد و پرت های ریزمیزی هست، اونا رو جمع جور کنم، بعدش زبان بخونم. ولی الان دیگه برم یه ظرف اتاق مرتب کنم، بعد شیما پاشه صبحانش رو بخوره، بعد اونا بیان چراغ درست کنن، آماده شیم و بریم. بچه من الان آماده شدم و اینکه برنامه عوض شد به خاطر اینکه صابخونه اصلا قرار نبود امروز بیاد و نمیدونم مثلا که عصر قرار بیاد یا فردا میاد، ولی اینکه عصر میخواد بیاد نارنز نمیدونم، ولی صبح قرار نبوده بیاد و قرار بودش که بهتون گفتم اول اون بیاد بعد ما بریم کار تو اینا رو آماده کنیم و بعد من برم باشگاه و اینا، ولی الان اول میرم باشگاه بعد میام خونه ناهار میخوریم و بعد میریم دنبال کارتای شیما، بعدش هم میریم که دوستمون رو ببینیم. و من الان آماده شدم که برم باشگاه. برم خونه نهار بخورم، بازوام داره از کار میفته، یعنی از کار افتاده نمیتون دستم بیارم باید. اون یک پسر که میگه این یکی از کاراش رو برداشتم تموم شد، سر کردم، لباسامو عوض کردم، دارم میرم خونه. اول باید برم فروشگاه یه چند تا مواد غذایی بگیرم، بعد برم خونه نهار بخوریم، بعد بریم بیرون دیگه. برم نون بگیرم، گوجه بخرم، تخم مرغ بخرم. نون قهوه‌ای برای خودم، نون سفید برای شیما و چیزایی وسوس برانگیز دارم. اصلا دارم نمیخواد، میدونم چه تمیان با سمین، اصلا حواس نمیکنم، فقط قیافه هاشون خوشگله. یادم رفت چی میخواستم، گوجه برداشتم، نون برداشتم، واقعا میخواستم هم برم بردارم. رسیدم خونه، وای خدا چقدر خرید سخته، چقدر خرید سخته، یعنی دستم جون نداره. بعد روز بازو و پشت بازو اینام بود، دست با عضلام اندازه کافی خسته بود، اینا رو آوردم. خلاصه شیما خانوم حواس املت کرده، خودش هم که پا نمیشه درست کنه، من بعد دارم پاشم براش درست کنم. شیما پپه داره ویدیو ادیت میکنی. بعد
الان بعد پاشم براش املت درست کنم. دستور دادن که املت میخواد و آره دیگه. خودم غذای آماده دارم. سینه مرغ پختم، اونو میخورم، سیمام املت بخور. هم غذا درست کنم. خیلی گشنمه. خب از گشنگی گیا کنم. خب برای خودم هم گوجه و خیار خورد میکنم و سینه مرغی که از قبلم داشتم گرم میکنم و میقلم. این از غذامون. این سینه مرغ و یه حالت سوپتوری سالادم. این برای شیما و اینم نونه که میخواییم بخوریم. نارو خوردیم و من اومدم تو اتاق نشستم تا شیما بره آماده بشه. خودم هم باید البته آماده بشم ولی خستم، خیلی خستم. یعنی اصلا غذا هم خوردم دارم میخواد الان بخوابم تا اینکه بخوام برم بیرون و سنگین شدم. همون لباسه که داشتم میرفتم باشگاه پوشیدم و دوباره همون نار میپوشم. خیلی نمیخوام سر که چی بپوشم فکر خودم مشغول کنم. ما زدیم بیرون. سلام بده. سلام. چه آفتابی هم هست، یعنی دارم پور میشم. داریم میریم اول پرینتیش، ما باید یه چیزی پرینت بگیره، بعد میریم بانکی که اینجاست، بعد اگه نشد کارت بانکیشو بگیره، بعد پاشیم بریم اداره مهاجرت. امیدوارم بشه، دعا کنید بشه. البته وقتی شما این ویدیو رو ببینید یا شده یا نشده. شیما اومدیم بانک، منتظر. تلویزیون اینجا منسیتی نشون میده. ای خدا، زوم تر شو. بح. قیافه این سگه رو نکن. تکنه بخون. آخه خدایا. رفتیم شیما کارتشو گرفت ولی کارت بانکیو هنوز نتونستیم، این بانک بسته شد. برم کیف پول بخرم. بچه من از کیف پول نگرفتم. بچه ها بلاک اینجا رو قبلا براتون گرفتم گذاشتم، لینکشو میذارم تو دیسکریپشن. حرف نزن. لینکشو تو دیسکریپشن براتون میذارم، خواستیم ببین بلاک اینجا رو هم ببینیم. شیما قسمت های خوراکی رو بردن، چرا دکوراسیون تغییر دادن؟ چی دیدی؟ نبر قلبن. چقدر روز اینجا هوای آفتابی قشنگه. من هر دفعه که اومدم اینجا هوا بارونی بوده. خورشید میتابه. منم کور شدم. بریم اینجا؟ بریم تشنامه. اه چقدر من این کافی شاپ های صوبه بدم میام، ولی دیگه چاره ای نداره. خب شما کیک مقام شیما یکی از اون هندونه مال منه ها. من آب کیوی موز گرفتم، شیما آب هندونه گرفته. اینم منوی جدیدش بود، نمیدونم چی. اینم very much potato. نه ها شده کاغذی.
بخار. بریم بخوریم. کیک رو انتقال میکنم. کیکش خوشمزه است. چه مزه‌ای هم؟ یکش موز داره. یه میوه توش داره. الان چه میوه یه نمیده. ولی اینو خوردم. اصلا خوشم نمیاد. این آب کیوی و موزه. میشم از موز میداد تا کیوی. با هسته کیوی. موز با هسته کیوی. خیلی جم میکنه. این مامان خوبه. خیلی گسته. یه جوریه. چیرز. ولی این خوب بود. اول دوست نداشتم. نکش موزش بیشتر بود. این در واقع یخکر بهشت هندونه است. چون بیا از این بخواهیم کیکم؟ نه مرسی. خدا همه شون. من کیک دوست ندارم. چون لومره درفن. بچه ما داریم برمیگردیم خونه. چقدر خسته ایم. چرا انقدر خسته ایم؟ خب من 6:30 پاشادم باشگاه فلان آشپزی. الان بریم خونه یه 45 دقیقه استراحت کنیم، لباس عوض کنیم، بعد بریم یه جای دیگه با دوستمون قرار دوریم. بریم دوستمون ببینیم. و شام هم باید بخورم ولی اصلا دارم خیلی سیرم. چیکار داریم؟ با اینکه گردنبندی که خودت درست کردی و راستی انداخته. گردنبند خود ساخته شیما. حرف بزن. خسته من. خسته سرنش کار نمی کنه. خود دیگه ما رسیم خونه. من این رو خواهم باشن. آین روخی. پشت پشتی را میدیم. خب ما با دوستمون اومدیم بیرون. من میلکیتی گرفتم. این امریکانوه. تو هم نمیدونم چی گرفتی. اینا هم که کیک های. این کیک هویجه. اینا هم کیک کارامل. به به. بچه ها من رسیدم خونه، یعنی انقدر خسته بودم تو راه مثلا یادم رفت بیام ویدیو بگیرم مثلا خدافظی کنم و اینا. مثلا این الان که لباس همو عوض کردم و لم دادم بعد گفتم بیام ازتون خدافظی کنم. و اینکه شیما گرسنش بود الان تو اتاقش داره هم سریال شیما. اسم سریالی که میبینی چیه؟ من؟ آه یه سریال داره میبینه سدونگ سدونگ. اصلا نمیدونم چرا داره اینو میبینه. خودش هم به خودش هی داره میگه من چرا اینو دارم نگاه میکنم. ولی خب داره نگاهش میکنه و غذا میخوره و الانم ساعت نزدیک های 12 شبه. و آره دیگه گفتم بیام باهاتون خدافظی کنم. اگر از این ویدیو خوشتون اومده حتما ویدیو رو لایک کنین، نظرتون رو توی کامنت ها بهم بگین. و اگه تازه اومدین تو کانال یادتون نره که همین الان کانالمو سابسکرایب کنین، زنگوله کنارش هم بزنین، تر وقت دیگه گذاشتم با خبر بشین. تو ویدیوی بعدی میبینمتون. خدافظ.